توفیل اعتبار نسبت رشد و ترقی صاحبکاری در رسولیکه ما دایره امکانیت ها برای نمایندگان ساحه نیز وسیع می‌گردد. در اساس این اعتبار امروز صاحبکاران ما در آباد ناحیه نیز سهمی ارزنده گذاشته ایستادند. جمعیت مسئولیتش محدود سوختگی در قرلش ناحیه از زمره کارخانه‌های بزرگ ناحیه به حساب می‌رود. کارمندان این کارخانه در مقیاس ناحیه کارهای بزرگ آبادانی را انجام دادند و این کارها امروز نیز دوام منطقی خود را یافته ایستاده است. ساختمان استانس این اساس قیراق یکی از ساختمان‌های بزرگ ناحیه ما به حساب می‌رود و این انشاءات نیز محصول مهنت کارمندان همین کارخانه میباشد. میگویند که جوینده یا بنده و یا با عباره دیگر گویم کسی کاردان را امکان درآمد هر دایم یافت می شود. تحت رهبری سرور کارگاه خلیل جان عمرов امروزها از امکانات‌های صاحبکاری نیز با ثمر استفاده برده می شود و کارگاه توسط این رو به رشد می نهد. بنا به گفته رهبری کارگاه امروز مبلغ کردیت امتیازنامه و حوایزی که به مقدار 2 میلیارد و 700 میلیون سوم از بانک گرفته شده است علاقه به فایده صاحبکاران کار می کند. با عوض این مبلغ در ترکیب کارگاه مذکور کارخانه نوی استحصال محصولات ساختمانی تأسیس داده شد. در این کارخانه سیمچوب‌های آهن و بتونی حجم درازیشان گوناگون شلگ بلاک ها استحصال می‌گردد. در کارخانه از روی فرمایش مزاجان نیز محصولات گوناگون بناکاری استحصال کرده می‌شود. کارخانه مذکور در یک ماه می‌تواند 120 دانه سیمچوب‌های آهن و بتونی، 20000 دانه شلگ بلاک تا 30 عدد قدرخ‌های آب و دیگر محصولات بتونی استحصال نماید. امروز باشد در کارخانه 10 نفر جوانان با جای کاری دائمی تامین کرده شدند.